بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحث و موضوع کیمیای سعادت در خدمت شما هستم. در جلسه امروز در رابطه با نقش عقل در سعادت با یکدیگر صحبت میکنیم. در جلسات گذشته ما صحبت از این کردیم که امام غزالی رحمه الله گفته بود در انسان نیروهای خشم و غضب که متعلق به درندگان هستند، شهوات که متعلق به حیوانات هستند، نهفته هست و در کنار اون انسان استعداد کسب علم و دانش رو هم داره. و ما صحبت کردیم که علم و دانش یکی از راه‌های رسیدن به سعادت هست و در کنار این خداوند عقل و خرد رو در انسان گذاشته و اصولاً تفاوت انسان‌ها با حیوانات در این هست که خداوند به انسان عقل داده ولی حیوانات از این نعمت محروم هستند. پس می شود گفت که عقل و دانش، عقل و خرد می تواند انسان رو به سعادت برسونه. به همین خاطر در قرآن کریم در آیات زیادی کفار و مشرکین و منافقین مخاطب قرار گرفتند و گفتند که افلا تعقلون. قرآن میگوید افلا تعقلون، آیا شما نمی اندیشید؟ فکر نمی کنید؟ از عقلتون استفاده نمی کنید؟ خداوند این عقل رو، نعمت عقل رو به شما داده که ازش استفاده بکنید. چرا شما برای درک توحید، برای درک یکتاپرستی، برای درک راه سعادت از این عقل و خردی که خداوند در اختیار شما گذاشته استفاده نمی کنید؟ یا الله متعال وقتی که احکام رو بیان می کند، مطالب رو بیان می کند، می فرماید لعلکم تعقلون، تا اینکه شما بیاندیشید، از عقلتون استفاده بکنید. چه بسا انسان‌هایی در روی زمین از عقل خودشون استفاده نمی‌کنن و نه در دین به جایی میرسند و نه در دنیا میتونن به جایی برسند. و چه بسا انسان‌هایی که از عقلشون استفاده میکنن و در دین و دنیا میتونن موفق بشن. و در بعضی دیگر از آیات الله متعال میفرماید لقوم یتفکرون. این چیزها رو ما بیان میکنیم برای اون قوم و ملتی که بیاندیشند. ملتی که اصلا نیندیشند، اجازه فکر کردن به خودشون ندن، خب چگونه میتونن راه سعادت پیدا بکنن؟ و همینطور در الله متعال لقوم یفقهون هم در قرآن کریم آورده، اون ملتی که درک کنند، فقه و دانش داشته باشند، درک و عقل داشته باشند. همه اینها تأکید بر این هستند که ما در واقع از این عقلی که خداوند در اختیار ما قرار داده استفاده بکنیم. علما اینجا وقتی که صحبت میکنن میگویند خداوند 3 راه رو جلوی روی ما گذاشته یا 3 وسیله رو جلوی روی ما گذاشته که ما از این وسایل استفاده بکنیم و راه سعادت، راه حق، راه توحید و راه یکتاپرستی رو پیدا بکنیم. یکی فطرت، سرشت انسان و فطرت انسان. انسان اصولاً فطرتاً پاک آفریده شده، سرشتش پاک است. اگر این فطرت انسان به وسیله بشر دستکاری نشود، مسیر درست رو انتخاب میکنه. پس این فطرت خداوند در درون ما گذاشته که ما فطرتاً به سوی کمال، به سوی زیبایی ها، به سوی خوبی ها، به سوی مسائلی که باعث سعادت میشن گرایش داریم. و 2 نعمت عقل رو خداوند به انسان عنایت کرده که انسان با تفکر و اندیشیدن و تدبر بتواند راه سعادت رو و راه درست رو پیدا بکند. و 3 هم
انبیا علیهم السلام هستند که الله متعال در کنار این دو نعمت که اینها رو در درون انسان گذاشته، یک نعمت بیرونی که نعمت وحی و نعمت انبیا علیهم السلام هست هم در اختیار ما قرار داده که ما رو راهنمایی کردن، کتاب آوردن، سنت آوردن، ما رو راهنمایی کردن تا اینکه مسیرمون رو درست انتخاب بکنیم. پس خداوند حجت رو بر ما تمام کرده. لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تا این که مردم دیگه بعد از انبیا هیچ حجت و دلیلی باقی نمیمونه. خیلی از دانشمندان میگن اگر خداوند پیامبران رو هم نمیفرستاد، اصولاً ما باید مسیر و راه حق رو پیدا میکردیم. کلیات حق رو، جزئیات رو نمیخوام بگم. به وسیله چی؟ به وسیله فطرت، به وسیله عقلی که خداوند به ما عنایت کرده. اما در کنار اینا خداوند لطف کرده و وحی فرستاده برای اینکه ما مسیر سعادت و مسیر حق رو پیدا بکنیم. در آیات زیادی ما رو خداوند دعوت کرده که تفکر کنیم، بیاندیشیم. من جمله اونجایی که میفرماید کتاب انزلناه مبارک، کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. این قرآنی است که قرآن مبارکی است، با خیر و برکتی است که ما به سوی تو نازل کردیم. لیدبروا آیاته، تا اینکه آیاتش رو تدبر بکنند. به وسیله چی؟ به وسیله عقل، به وسیله خرد خودشون. حالا شما تصور بکنید اون مشرکینی که زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم وجود داشتند و برای اینکه صدای قرآن و صدای پیامبر رو نشنوند پنبه در گوششون میکردن. خب اونا اصلا حاضر نبودن از عقلشون استفاده بکنن، حاضر نبودن از خردشون استفاده بکنن. یک چند نفری امثال طفیل ابن عمرو دوسی و دیگران که اینطوری فکر کردن، گفتن خب خدا به من که عقل داده، من که میتونم خوب و بد تشخیص بدم، چرا به حرف این مشرکین مکه گوش کنم؟ بگذارید من نگاه بکنم این محمد چی میگه. اگر حرف درستی گفت میپذیرم، اگر حرف نادرستی گفت ردش میکنم. اینها وقتی که پنبه رو از گوشهاشون برداشتن، یا به عبارت دیگر حاضر به تدبر و اندیشیدن و استفاده از عقل خودشون شدن، راه سعادت رو، راه دین و راه ایمان رو چکار کردن؟ پیدا کردن. پس انسان باید بیاندیشد. در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید افلم یتفکروا فی انفسهم ما خلق الله السماوات والارض وما بینهما الا بالحق و اجل مسمى. اولم یتفکروا فی انفسهم، آیا اینها در درون خودشون فکر نکردن؟ به خودشون نیندیشیدن؟ ما این انسان رو با این وضعیت، با این همه دستگاه، با این همه پیچیدگی، نمیدونم دستگاه گوارش، دستگاه گردش خون، دستگاه تنفس، ده ها تشکیلاتی که در درون انسان گذاشتیم، آیا اینها در اینها فکر نکردند که اینها باعث بشوند که از اینجا به خداوند، به پروردگار برسند؟ انسان نباید عقل خودش رو در واقع تعطیل بکنه، قفلش بزنه، بلکه با چشم باز و با عقل باز به معرفتها، به شناختها، به علمها، به راههای مختلف نگاه بکند و بنگرد تا اینکه بتواند مسیر رو درست انتخاب بکند. در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید الذی خلق سبع سماوات طباقا. الله متعال اون ذاتی است که 7 طبق آسمان رو درست کرد. ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت، در آفرینش پروردگار هیچ گونه تناقضی نمیبینید. همه چیز هماهنگ در جهان در مسیر حرکت هست. فرجع البصر هل تری من فطور. خوب نگاه کن، خوب بیندیش، خوب فکر کن، آیا نقصی در جهان هستی میبینید؟ ثم ارجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. از دوبار نگاه بکن، فکر کن بیشتر. چشم برمیگردد به سوی تو در حالی که خسته و کوفته است، اما نمیتواند در این خلقت و در عظمت این آفرینش کوچکترین نقص و کوتاهی ببیند. این هم دعوت به تفکر هست،
دعوت به اندیشیدن هست، دعوت به نگرش در جهان هستی است. و در قرآن کریم در آیات مختلف الله متعال می‌فرماید لأولی الالباب، برای صاحبان خرد پند هست، درس هست. اما کسانی که خرد ندارن، از خردشون استفاده نمی‌کنن، تعطیلش کردن، قفلش کردن، اونها نمیتوانند استفاده بکنن. پس با عقل و خرد میشه به سعادت رسید. قل سیروا فی الارض ثم انظروا کیف کان عاقبة المکذبین. بگو در زمین به سیر و سیاحت بپردازید و بنگرید که سرانجام تکذیب کنندگان، قوم عاد، قوم نوح، قوم ثمود، قوم صالح، سرانجام تکذیب کنندگان کجاست؟ در همین دنیای خودمون، در همین پیرامون خودمون نگاه بکنیم. تا دیروز کسانی بودن ظلم میکردن، ستم میکردن، جنایت میکردن، خیانت میکردن. امروز کجاست؟ وجود ندارن، رفتن دیگه. اونجا باید پاسخگو باشن در اون دنیا. و ما باید نگاه تیزبینی داشته باشیم و از این آیات استفاده بکنیم و از تفکر و تدبر و اندیشیدن تا جایی که ممکن هست استفادهشون بکنیم. در رابطه با دعوت مشرکین، وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دعوت می نمود، یکی از صحبت‌هایی که مشرکین می‌کردن این بود که عقلشون رو تعطیل کرده بودن متاسفانه و میگفتن ما از آبا و اجدادمون تقلید میکنیم. قرآن این مورد نکوهش قرار میده، میگه این کارو نکنید. و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. وقتی به اینها گفته میشود که اتبعوا ما انزل الله، اون چیزی رو که الله متعال نازل کرده ازش پیروی بکنید، میگن بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا، بلکه ما پیروی میکنیم از اون چیزی که پدرانمون برش بودن. تقلید کورکورانه، تعطیلی عقل، تعطیلی خرد، تعطیلی تدبر و اندیشیدن. نتیجهش چیه؟ گمراهی است، شقاوت و بدبختی است. قرآن میگه اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. اگرچه پدرانشون هم چیزی نمیفهمیدن و هدایت رو پیدا نکردن، با وجود این شما همچنان اصرار دارید که از راه پدرانتون اطاعت بکنید؟ نه، خدا به شما عقل داده، به شما خرد داده، به شما توانایی و قدرت تشخیص خوب و بد رو از یکدیگر داده و بندگانی رو که سخنان مختلف رو میشنوند و یکی رو انتخاب میکنن بر اساس عقل و خردشون، خداوند اونها رو ستوده، خداوند از اونها تعریف و تمجید کرده. اینه که عقل و خرد خیلی مهم است و خدا این نعمت رو که به ما داده روز قیامت از ما میپرسد. میگوید همون طوری که خدا رزق و روزی که به ما داده میپرسه، میگه اینو چگونه خرج کردی، از کجا به دست آوردی. علم و دانشی که به ما خدا داده ازش میپرسه، میگه از این علم و دانشت چه استفاده ای کردی. از عقل ما هم خدا از ما میپرسد، از خرد ما هم از ما میپرسد. کسانی که از عقل و خردتون در دنیا استفاده درست نکردن، خدا میگه من به شما عقل دادم، دانش دادم، چرا راه بدبختی رو رفتی؟ چرا راه شقاوت رو در پیش گرفتی؟ با این عقل و دانشی که من بهت دادم چرا راه سعادت رو در پیش نگرفتی؟ این هست که قرآن کریم میفرماید ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئولا. چشم و گوش و دل، همه اینها روز قیامت ازشون پرسیده میشود. نعمتن. عقل خدا بهت داده، چشم بهت خدا داده، گوش بهت داده، دل داده، فطرت سلیم در اختیارت گذاشته. از اینها چگونه استفاده کردی؟ در مسیر درست یا در مسیر غلط؟ اگر میخوایی سعادت برسی، باید عقل رو استفاده بکنی، از خردت استفاده بکنی، از تدبر و اندیشیدن استفاده بکنی، وگرنه چه بسا مسیر رو اشتباه بری، چه بسا دچار گمراهی بشی و روز قیامت عذری نخواهی داشت. خدا بهت میگه من بهت فطرت دادم، من بهت عقل دادم، من پیامبران رو فرستادم، وحی فرستادم برای اینکه تو به سعادت برسی، راه سعادت انتخاب بکنی. تو چرا راه شقاوت و بدبختی رو انتخاب کردی و از این مسیر سرپیچی کردی؟ به این خاطر اسلام
به خاطر اهمیتی که عقل و خرد دارد، تمام اون چیزهایی رو که عقل و خرد انسان به عقل و خرد انسان خدشه وارد بکنند و دچار مشکل بکنند، اونها رو حرام قرار داده. و در قرآن کریم میفرماید یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. ای کسانی که شما ایمان آورده اید، همانا شراب، قمار، بت‌ها، تیرهایی که شما برای فال گرفتن ازشون استفاده میکنید، اینها همه رجس من عمل شیطان، اینها همه پلیدی هستند، اینها همه از عمل شیطان هستند. فاجتنبوه، از اینها پرهیز بکنید، لعلکم تفلحون، تا اینکه چی بشید؟ رستگار بشید، تا اینکه با سعادت بشید. چرا شراب حرام هست؟ برای اینکه عقل انسان رو دچار اشکال میکنه، نمیگذارد عقل به اون وظیفه‌ای که دارد که تشخیص راه درست و غلط باشد به اون به خوبی عمل بکند. پس باید از عقل استفاده کرد برای درک حق. اما باید دونست چرا خداوند، اینجا شاید یک سوال مطرح بشه که چرا خداوند به عقل اکتفا نکرد و در کنار عقل وحی رو هم فرستاد؟ برای اینکه اصولاً بشری که خداوند بهش عقل داده محدود هست، محدودیت داره، عقلش هم محدودیت داره. این ذات الله متعال هست که نامحدود هست، این علم الهی است که محدودیت ندارد، این سمع و بصر الهی است که محدودیت ندارد و بر همه چیز احاطه دارد. عقل انسان اینطوری نیست. به این خاطر الله متعال وحی رو هم فرستاده و برای اینکه به عقل کمک بکنه. دیگه عقل میتواند چیزهایی رو که در چارچوب طبیعت هستند درک بکنه، کلیات رو درک بکند، اما امور ماورای طبیعت رو، امور آخرت رو و خیلی از چیزهایی که غیبی هستند، عقل، وحی به کمک عقل اومده که عقل رو راهنمایی بکنه که شما اینها رو درک بکنید. به همین خاطر وقتی که مشرکین از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد روح پرسیدن، پیامبر فرمود که خداوند وحی کرد که قل روح من امر ربی، روح یک چیزی از جانب پروردگار هست. دیگه عقل اینجا خیلی نمیتونه جلو بره به ماهیت روح ببره، فقط همینقدر کلیتی بهش گفت که از جانب پروردگار هست. و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا، شما علم اندکی به شما داده شده. پس به وسیله عقل انسان میتونه به سعادت برسه و الله متعال وحی رو هم در کنارش برای ما فرستاده که ما باز هم درباره این موضوعات در جلسات آینده و هفته آینده بیشتر صحبت خواهیم کرد. از اینی که ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.